ایناله این آیسی کارت را که با پابلیک نتورک و لوکال نتورک واسه شوینی کمتر بعد دو تا این آیسی کارت داشته. این آیسی کارت است که می‌بینی یک این آیسی کارت است ولی شما می‌تونید که در ورچوال ماشین ساده هستن که این آیسی کارت ها را ارتباط خواسته و شده ارت کنید. حالا کامپیوتر که شما پرکتیکال کار می‌کنین در کامپیوتر که دو طرف دو تا این آیسی کارت را شما می‌تونید که فیزیکال از استفاده کنید کار کنید. ما میایم در ورچوال ماشین ازی در سیتینگ ازی ورچوال ماشین sorry ما ورچوال ماشین یک این آیسی کارت دارن شما میتونید که یک این آیسی کارت دومی بر ازی ارد کنین یا نتورک ادپتر دومی از این دو این آیسی کارت هستن. اینا اگر پرکتیکال شما کار میکنی بعد فیزیکلی دو این آیسی کارت داشته چون در ورچوال ماشین هستن دو این آیسی کارت تا دی ارد کنیم اینا یک چالان کنی میتونی که دو این آیسی کارت یک شب نام اکسترنال یک شب اینترنال دو نتورک مختلف میتونی که رو بسته کنی و از استفاده کنی. تا وقتی که او سرور چالان میشه همه دی کلاینت لاگین میشم که دی کلاینت بله باش ببینیم که دومین ازی چالان شد که بنام چی هست نام دومین خود طرف سکرین متوجه باشن لطفا این آیسی کارت اولی ازی هستن که به نام کنکشن 4 هستن. ایره رینیم کنین و اگر کنکشن ریموو کنین بهتر هستن که زودتر میفهمین که در جریان استارشن. ایره به نام اکسترنال و این آیسی کارت دومی ازی که هستن به نام اینترنال نتورک هستن. درست شد؟ دی اکسترنال ازی آی پی آی که شما استفاده میکنید با استاتیک آی پی پابلیکی که شما از آی اس پی میگیرین اما آی پی را دیتا میکنید و در میاد کامپیوتر شما نتورک اکسس میکنید پابلیک نتورک و بعد میتونید که با دیگه کامپیوتر شیر کنید. درست شد؟ یک آی پی را که با هر آی پی که پابلیک شما دارین یا هر آی پی که پابلیک شما از آی اس پی گرفتین آی پی را که دیتا کنید و در مثال 202.167.10.10 یک آی پی پابلیک فرض کنید که یک آی پی پابلیک هستن از کلاس سی. گیتوی هم با هر گیتوی را که شما گرفتین چون در تمام آی پی ها را که دیتا میکنه آی پی و سبنت ماسک و گیتوی و دی ان اس که هستن و باید پابلیک باشه از استفاده میکنین که گیتوی از علفش از چی هست؟ گیتوی
در هر نتورکی که پورت یا امورای بیرون رفتی هستن که شما با دو نتورک مختلف وصل میکنن. درست شد؟ شما وقتی که در لوکال نتورک، یک مثال ما براتون کار کنیم، شما در لوکال نتورک کار میکنین و در پورت شما پابلیک نتورک وصل هستین. درست شد؟ فرض کنید که اینی کامپیوتری که دیگه هستن، آی پی که ما از استفاده میکنیم، اینی پورت ازی یا این کامپیوتر که شما از اینترنت گرفتین، نه؟ تمام کامپیوترها که هستن با بیرون یا با نتورکی بیرون که هستن با می نتورک با از این کامپیوتر وصل میشه. درست شد؟ پس در با می کامپیوترهایی که در لوکال نتورک هستن، گیتویی که بازو فرض میکنی که در هر کامپیوتر شما با شکل استاتیک گیتوی نوشته میکنین. درست شد؟ آی پی کامپیوتر را نوشته میکنین یا آی پی پورت را نوشته میکنین که می تمام کامپیوترها را از اون پورت دیتا پاس میکنه و بیرون و از بیرون اکسس میکنه. پس در حقیقت خود گیتوی پورت راوتر هستن یا امیرا یا پورتی بیرون رفته که شما رو با بیرون وصل میکنن. پس در پابلیک که هستن اونا پابلیک شما سلکت نمیکنن، چون براتون آی اس پی تعیین میکنن که شما پابلیک نتورک از طریق کدام پورت وصل میشه و به مربوط آی اس پی میشه. حالا پس در گیتوی همیشه آی پی راوتر را چیز کنیم ست کنیم بخاطر که راوتر هم از نتورک از دو نتورک چیز شد اینال دیگه آی پی راوتر کدام آی پی هست ببینیم. ما اینی راوتر هستن که ما دیگه استفاده کنیم، اینی کامپیوتر ما هستن، اینی کامپیوتر هستن که از این ما به حیث راوتر استفاده میکنیم. این به بیرون هم وصل هستن، با نتورک لوکال هم وصل هستن. درست شد؟ اینال کامپیوترهایی که در لوکال هستن اینا که به بیرون وصل میشه خزی راوتر پاس میکنه دیتا، نه؟ پس به می کامپیوترهایی که در داخل هستن، در داخل که هستن، گیتوی از او آی پی پورت اکسترا اینترنل ازی میشن. یعنی آی پی که در این اینترنل ازی ما تایپ کردیم، اینی آی پی که در این هستن، اینی آی پی را گیتوی میشه با تمام کامپیوترهایی که هستن، اینی آی پی ازی در گیتوی میشه. اما گیتوی پابلیک که شما با پابلیک نتورک وصل اونو گیتوی را با شما آی اس پی میتن. یعنی ما خو ایناله که در کامپیوترهایی که در لوکال در نتورک هستن گیتوی که برای تایپ میکنیم، نه گیتوی که دور نوشته میکنیم. تو اینی آی پی را ما میگیریم، این آی پی گیتوی ازو میشه. اما این خوش شد ایرا کنسل. اما در اکسترنال که میای گیتوی ازی که هستن در یک شما گیتوی تایپ میکنی، اینی گیتوی پابلیک هم شما انتخاب میکنی. یا گیتوی لوکال برای لوکال نتورک شدن که آی پی پورت شدن که پورت راوتر شدن که اینا نتورک به وصل هستن. اما با بیرون که وصل میشن، این مکمل نتورک که با پابلیک وصل میشه، دو باز گیتوی پابلیک شما میگیرین، مثلا آی پی را آی اس پی میگیرین. یا گیتوی در لوکال شدن شما استفاده میکنین که با این پورت وصل. یکی هستن که مکمل شما رو به بیرون وصل میکنن، اونا گیتوی پابلیک هستن که شما انتخاب میکنید. پس گیتوی پابلیک و آی پی پابلیک هستن، دی ان اس های پابلیک هستن، او را معمولا شما از آی اس پی میگیرین، از کسایی که اینترنت میگیری برای صحبت آی پی میده. اما وقتی که شما دیتا کار میکنید در لوکال نتورک کار میکنید، تمام آی پی ها و گیتوی اینا رو شما خودتان انتخاب میکنید کار میکنید. ما این انتخاب کردم اوکی، گیتوی از ایران تعیین میکنیم که 202 167 11 و 12 آی پی ازی است. دی ان اس فرض کنید تایپ میکنید، دی ان اس پابلیک هستن که 202 87 16 87. یعنی یک پابلیک دی ان اس که فرض کنید که تمام آی پی را که ما تایپ کردیم اینا پابلیک آی پی هستن که ما از آی اس پی گرفتیم. حالا شما فرض کنید که ما آی پی را از پی گرفتیم، اینا کانکت شد. وقتی که کار کردین تا این سرحد کار کردیم، شما در اینمی کامپیوتری که دیگه هستن، شما در این کامپیوتر اینترنت اکسس کردین دارین، اینا رو میخوان که می اینترنت شما شیر کنی با دیگه کامپیوتر. یک طریقی وایرلس بودن که ما شما روز کار کردیم که خود وایرلس راوتر که هستن یا راوتری که به روز ما شما کار کردیم و خودشان راوتر هستن، راوتینگ میکنن. یک طریقه است راوت میکنین، اونا خودش فایروال داره و خود کانفیگریشن داره. یکی طریقه دومی هستن که شما میخواهید که آیزا سرور کانفیگر کنید، آیزا سرور اینستال کنین. اینال اینترنت که دیگه هستن میخواهید که می اینترنت با کامپیوتر دیگه شیر کنین، هم با سکیور شو، هم فیلتر شو و هم شیر شو. پس خود آیزا سرور که هست این به نام سافت راوتر میاد میکنن. هر دیوایسی که بین دو نتورک راوتینگ میکنه یا بین دو نتورک کانکشن فال میکنه او را راوتر میگه. او که شما سافت راوتر استفاده میکنید یا هارد راوتر استفاده میکنید جدا هستن کدام راوتر. اینال دیگه که ما استفاده میکنیم این در حقیقت ما راوتر را کانفیگر میکنیم، راوتر سافت راوتر شما استفاده میکنیم، از کامپیوتر به حیث راوتر استفاده میکنیم. اما چی را فعال میکنیم؟ آیزا سرور. درست شد؟ اینال آی پی از هم درست شد، چک شد. آی پی از این طرف که هستن، این آی پی که هستن مهم نیستن. هر کلاس آی پی که استفاده میکنین، از هر آی پی که شما استفاده میکنین مربوط خودتان هستن، هیچ مهم نیستن که کدام آی پی است کدام آی پی نیستن.
اینا شما خودتان تعیین میکنید چون آی پی لوکال هستن. این هم کنسل اینی کار شدن که دو این ایسی کارت از این فعال شدن، این ایسی کارت اکسترنال و این ایسی کارت اینترنال. وقتی کار کردین اینستالیشنش شروع میکنید آیزا سرور دی اینستال میکنید. وقتی که آیزا سرور دی اینستال کردین از یک نتورکی که دو یک هستن با نتورک پابلیک با دیتا ریپلیکیت شد با دیتا سند شد. اما این کاری راوتینگ که میکنی کار آیزا سرور میکنه. پس آیزا سرور در کامپیوتر ما هستن او را در اینی کاپی میکنم ببینیم که در اینجا است یا مایکروسافت آیزا سرور دیگر کدام آیزا سرور است یا نه؟ وظیفه آیزا سرور لاگ کردن یک سایت، وب سایت یا یک ویدیو این کاراش نه؟ خب این را کاپی میکنه بازی براتون میگم چی هستند. امان ما چی گفتم؟ وایرلس اکسس پوینت اینترنت شیر میکنه نه راوتر شد. استاتیک نت کانفیگر میکنی بسیار ساده است. راوتینگ ریموت اکسس پروتکل میرفتین آی پی اکسترنال و اینترنال انتخاب میکردی شیر میشن کار میکنه نه. آی سی اس هیچ ضرورت به سرور نیستن. شما چی میکنین؟ از ایکس پی استفاده میکنین. دو تا ایس کارت کانکت میکنید. امی کار را که برای سرور میکنه اون کار شما د ایکس پی میکنه. ایکس پی ماشین هستن هیچ نظارت و سرور است نه با کدام دیوایس دیگه هیچ چیز نیستن. یک ایس کارت از اینترنت و ایس کارت دومی را دیوایس میکنه ایس کارت پابلیک از اینه. دو رایت کلیک کنید شیر کنید اما اینترنت شیر شد. کلاگی اکسس کردن. نظارت به وایرلس است نظارت به سرور است و هیچ چیز نیست. و هم شیر شد اینترنت. ما که وایرلس اکسس پوینت نصب کردیم ما هم شیر شد. ما که دیگه کامپیوتر آمدم نت فال کردم و هم شد شیر شد نه. اما سوال چی است؟ سوالی هستن که هم باید اینترنت شیر شد هم باید اینترنت فیلتر شد. فهمیدید؟ اینترنت باید شیر شد اینترنت باید فیلتر شد. پس اینا چی هستن؟ وقتی که شما فایروال یا از آیزا سرور به 8 فایروال استفاده میکنید یعنی خود آیزا سرور که اینستال کنید شما آیزا سرور به این هدف اینستال میکنید که بعد اینترنت را فیلتر کنید، سایت ها را بلاک کنید، سایت ها را اضافه کنید، ضرر کانفیگر کنید به این هدف. اما در حقیقت وقتی آیزا سرور اینستال میکنید وظیفه یک که شیر کردن اینترنت رو او کار هم میکنن، یعنی هم اینترنت را شیر میکنن و هم چی میکنن اینترنت را فیلتر میکنن. اینی خوبیشون می هستن که به عوض نت به عوض آی سی اس به عوض وایرلس راوتر که هست به عوض اسی که هست شما چی استفاده میکنید؟ از آیزا استفاده میکنید. پس خوبیشون چی هست؟ شما نمیتونید که در نت سایت بلاک کنید، شما نمیتونید که در نت بندویت تقسیم کنید که احمد باشه که بندویت مصرف کنه محمود باشه که مصرف کنه چی را ببینه چی نه. این کارا شما دو کار نمیتونید. اما خوبی از چی است؟ وقتی آیزا اینستال کردید هم کار این کردن که اینترنت را شیر کنه هم شما میتونید که اینترنت را فیلتر کنید. از این خاطر آیزا را در بعض کتابایی که شما میخوانید آیزا سرور به نام چی هم یاد میکنن؟ چی میگه برشان؟ به نام راوتر هم یاد میکنن. بعض کسانی که با آیزا سرور نوشته هم باشه مالتیپل سوال بعد می که سافت راوتر آیزا سرور سکیوریتی اینترنت هستن، آیزا سرور وایرلس سافت راوتر هستن. در حقیقت آیزا سرور که هستن سافت راوتر هستن، یعنی راوتر هستن سافت هستن هارد نیستن. نت به نام نتورک ادرس ترنسلیشن یاد میکنن که وقتی که شما خواسته باشین که دو نتورک مختلف با هم وصل کنید او اگر دو نتورک لوکال باشه یک نتورک لوکال باشه یک نتورک پابلیک باشه دو شما چی استفاده کنه میتونید؟ از نت. یعنی یکی از طریقه های شیر کردن اینترنت به نام نت یاد میکنن که هم نت استاتیک است هم نت دینامیک هستن. تو نت استاتیک و دینامیک هستن که شما خواندین اسم مستر اسلام استاد عمران صاحب براتون کار کرد. درسته؟ اما او شده اوجا خواندین. اما ای که به عوض نت ما اینا از آیزا سرور استفاده میکنیم این ما شما دیده نیست مثال میخوان در حالی که بر ما گفتن که شما چیز نخوانین برشان آیزا سرور اینستال شروع نکنید. وقتی که شما فکر میکنیم هفته آینده شنبه امتحان 20 ساعت شروع میشه بر ما گفتن که 2 ساعتی از جا که هستن مکمل اینا باید تکرار کنه ریپیت کنه درسشون و بعد از امتحان 20 ساعت که هستن درس داره بله
خب کسی فلاش نداره که ما در فلاش کافی کنم که اگه تو این نمیشه باید سیده سامبل پلیت کنیم خلاص شد رفتم میدم سرنه کم درس نمید کم درس نمید کسی هستی او آمادگی میویده که میده چه داره کار نشون واه میتونه اگه دو کمتر که جور بود 2 نفر مساعد